سلام دوستای عزیزم. خیلی خوشحالم که اینجایید. اگه این ویدیو رو پیدا کردید، شاید دلیلش این باشه که یه شخصی قراره وارد زندگیتون بشه. یا حتی یه شخصی که همین الانم توی زندگیتون حضور داره، نقشش پررنگ‌تر بشه. اولین چیزی که براتون میبینم اینه که این شخص با وجود ظاهر آروم یا حتی یه کمی خجالتیش، احساسات عمیقی رو درون خودش داره. معمولا از اون دسته آدمایی نیست که توی اولین برخورد همه چیز رو درباره خودش تعریف کنه. بیشتر گوش میده تا اینکه حرف بزنه. ممکنه اولین صحبتتون کوتاه باشه، اما همون چند تا جمله هم ذهن هر دوتاتون رو درگیر میکنه. یه نشونه هایی را میبینم که بهتون میگه که این شخص مدتیه که چیزی رو توی زندگیش از دست داده. شاید رابطه باشه، دوستی یا حتی یه هدف مهم. به همین دلیلم وقتی که وارد زندگیتون میشه، اولش یه کمی محتاط رفتار میکنه. انگار قبل از اینکه اعتماد کنه میخواد مدتی فقط شما رو زیر نظر بگیره. یه محیط نسبتاً آروم و سرسبز رو میبینم. برای بعضی از شماها این میتونه کنار یه پارک باشه، رودخونه، مسیر پیاده روی یا حتی یه کافه‌ای باشه که منظری روبروش فضای سبزه. برای یه عده دیگه از شماها ممکنه که این دیدار توی یه سفر کوتاه اتفاق بیفته یا حتی وقتی که بین کارتون دارین استراحت میکنین. این نمادهایی که من میبینم بیشتر از فضای بسته به یه محیط باز و آروم اشاره میکنه. میبینم که این شخص احتمالاً مدتیه که درگیر وابستگیه یا حتی یه فشار بزرگ. ممکنه که مسئولیت سنگین خانوادگی روی دوشش باشه، یه کار فرسایشی یا حتی یه رابطه‌ای که خیلی کنترل شده است، یا حتی یه عادتیه که مدت‌ها ذهنشو اشغال کرده. اینو باعث شدن که دیرتر از اون چیزی که باید وارد زندگیتون بشه. برای بعضی از شماها این شخص هنوز کاملا از گذشته خودش جدا نشده. نه لزوما به این معنی که هنوز درگیر یه رابطه باشه. شاید یه خاطره یا یه زخم از گذشتش هنوز بعضی وقتا روی تصمیماش اثر میذاره. به همین دلیلم توی اولین روزای آشناییتون ممکنه که رفتارهای متناقضی ازش ببینید. مثلا یه روز صمیمی باشه، یه روز یه کمی ساکت باشه یا ازتون فاصله بگیره. میبینم که این شخص ممکنه که با نامه، اسناد، پرونده، آموزش یا کارهای اداری سر و کار داشته باشه. برای بعضیا حتی ممکنه که این شخص از طریق یه پیام، ایمیل، یه فرم ثبت نام، کلاس‌های آموزشی یا محیط کاری وارد زندگیتون بشه، نه از طریق یه آشنایی کاملا اتفاقی. از نظر ظاهری احتمالاً این شخص بیشتر به رنگ‌های تیره علاقه داشته باشه یا اینکه معمولاً لباس‌های ساده و رسمی بپوشه. شاید موهای تیره‌ای داشته باشه یا چهرش جدی باشه. نگاهش اول ممکنه که یه کمی سرد به نظر برسه، اما هر چقدر که بیشتر بشناسیدش متوجه میشید درونش خیلی مهربونتر از چیزیه که نشون میده. برای بعضی از شماها این شخص ممکنه که اهل محله، شهر یا حتی یک کشور متفاوتی باشه. اگه سفر، مهاجرت، کلاس‌های آنلاین یا یه ارتباط از راه دور توی زندگیتون وجود داره، احتمال آشنایی از این مسیر بیشتره. احساس میکنم که این شخص قبل از آشنایی با شما مدتی در حال تصمیم گرفتن درباره آینده خودش بوده. شاید بین دوتا شغل، دوتا شهر، دوتا مسیر مختلف زندگی یا حتی دوتا تصمیم مهم مردد بوده باشه. به همین دلیلم ورودش به زندگی شما درست زمانی اتفاق میفته که یکی از اونا رو انتخاب کرده باشه. میبینم که این شخص از اون آدمایی نیست که به راحتی اجازه بده هر کسی وارد دنیای شخصیش بشه.
اگه توی اولین برخوردتون احساس کردید که یک کمی فاصله میگیره از شما یا جواباش کوتاهه، عجله نکنید. این رفتار بیشتر از اینکه نشونه بی‌علاقگی باشه، نشونه احتیاطه. میبینم که توی گذشتش مجبور شده بارها از خودش دفاع کنه. شاید توی محیط کارش، توی خانوادهش یا حتی توی رابطه‌ای که احساس کرده حرفش شنیده نمیشه. به همین دلیلم وقتی که با یه شخص جدید آشنا میشه، اولش تلاش میکنه که مطمئن بشه که میتونه بهش اعتماد کنه. یه نمادی از باز شدن یه قفل رو براتون میبینم. انگار چیزی که مدتها بسته بوده آروم آروم باز میشه. برای بعضی از شماها این میتونه به این معنی باشه که این شخص بعد از مدتها دوباره اجازه میده که یک نفر به قلبش نزدیک بشه. برای یه عده دیگه از شماها ممکنه که یه فرصت یا اتفاق غیر منتظره باعث آشناییتون بشه. اتفاقی که اگه چند روز زودتر یا دیرتر میافتاد شاید هرگز همدیگه رو نمیدیدید. از نظر زمانی احتمال داره که اولین نشونه های این آشنایی بین 2 تا 8 هفته آینده ظاهر بشن. بعضی وقتا این نشونه ها فقط یه برخورد کوتاهن، اما همون برخورد شروع مسیریه که بعداً اهمیتش رو درک میکنید. برای یه عده از شماها این دیدار میتونه توی مکانی اتفاق بیفته که مردم برای انجام یه کار مشخصی اونجا میرن. مثلا یه مرکز آموزشی، اداره، همایش، کلاس، کتابخونه یا حتی موقع انجام یه کار اداری. برای یه عده دیگه از شماها آشنایی اولش از طریق فضای مجازی شکل میگیره و بعدش به دیدن حضوری میرسه. میبینم که این شخص احتمالاً توی زندگی روزمره‌اش برنامه‌های زیادی رو همزمان مدیریت میکنه. ممکنه که بین کار و خانواده یا بین 2 تا مسئولیت مهم توی رفت و آمد باشه. به همین دلیلم بعضی وقتا جواب دادن به پیام‌های شما یا هماهنگ کردن زمان ملاقاتتون با همدیگه براش آسون نیست. اگه این رفتار رو ازش دیدید، لزوما اون رو نشونه بی اهمیت بودن خودتون تلقی نکنید. میبینم که ممکنه یه نفر، احتمالاً ممکنه که یک زن باشه، شخصیت پرنفوذی داره. ممکنه که اطراف این آشنایی حضور داشته باشه و به طور مستقیم یا غیر مستقیم روی روند این رابطه اثر بذاره. برای بعضی از شماها این شخص میتونه یکی از اعضای خانواده باشه. برای یه عده دیگه یه همکاره و برای بعضی از شماها ممکنه فردی از گذشته باشه که هنوز کاملا از زندگی این شخص خارج نشده. این به این معنی نیست که این آشنایی سرانجام خوبی نداره. فقط داره میگه که لازمه اجازه بدید زمان جایگاه واقعی هر نفر رو مشخص کنه و قضاوت عجولانه هم نداشته باشید. براتون یه مانع موقتی رو میبینم، نه یه مانع دائمی. شاید فاصله مکانی، تفاوت برنامه‌های کاریتون، اختلاف زمان یا حتی تفاوت سبک زندگیتون باعث بشه که ارتباطتون اول آروم پیش بره. اما اگه هر 2 نفر شما برای شناخت همدیگه صبور باشید، این مانع کاملا برطرف میشه. برای بعضی از شماها میبینم که این شخص علاقه زیادی به طبیعت، سفرهای کوتاه، رانندگی تو جاده‌های خلوت یا حتی مکانهای آروم داره. حتی ممکنه که یکی از صحبت‌های مهم شما توی فضای دور از شلوغی شهر انجام بشه، جایی که فرصت صحبت کردن بدون عجله وجود داشته باشه. میبینم که این آشنایی قرار نیست صرفاً برای پر کردن یه خلأ باشه. در واقع این آشنایی برای یاد گرفتن یه نوع جدیدی از ارتباطی که توی اون صداقت، احترام، رشد 2 طرفه اهمیت خیلی بیشتری از هیجان‌های زودگذر داره. در واقع این آشنایی قرار نیست که بر اساس هیجان لحظه‌ای شکل بگیره. دقیقاً برعکس، هر چقدر که زمان بگذره ارزش واقعی اونم بیشتر مشخص میشه. شاید اولش خودتونم تصورشو نکنید که این شخص قرار نقش مهمی رو توی زندگیتون داشته باشه.
اما اتفاقاتی که بعداً میافتن نگاهتون رو تغییر میده. میبینم که توی شروع این ارتباط احتمال یه سوء برداشت وجود داره. شاید یکی از شماها احساساتش رو خیلی دیر بیان کنه، یا هر دو نفر شما بیش از حد منتظر حرکت طرف مقابل بمونید. اگه این شرایط پیش اومد، اجازه ندید که سکوت جای صحبت صادقانه رو بگیره. میبینم که این شخص از اون دسته افرادی نیستش که هر روز به چند نفر ابراز علاقه کنه. وقتی که تصمیم بگیره وارد یه رابطه بشه، معمولا با نیت جدی قدم برمیداره، اما رسیدن به این مرحله براش زمان میبره. براتون یه هدیه کوچیک رو میبینم. برای بعضی از شماها ممکنه که یکی از اولین دیداراتون با یه هدیه ساده، یه شاخه گل، یادگاری کوچیک یا حتی دعوت به یه جشن و دور همی یا مراسم همراه باشه. برای یه عده دیگه از شماها این فقط نمادی از یه شروع گرم و محترمانه است. احساس میکنم که این آشنایی بیشتر توی فصلی اتفاق میفته که شما از نظر ذهنی کمتر دنبال رابطه اید. یعنی درست زمانی که تمرکزتون روی کار، درس، خانواده یا ساختن آینده‌تونه، این شخص وارد میشه. به همین خاطرم ورودش براتون تا حدی غافلگیر کننده است. اگه از من بپرسید که مهمترین ویژگی این شخص چیه، بهتون میگم که ثبات. شاید توی ظاهر آروم باشه، شاید احساساتشو دیر نشون بده، اما وقتی که تصمیم بگیره کنار کسی بمونه، به راحتی عقب نشینی نمیکنه. برای بعضی از شماها این شخص ممکنه که ارتباطی با آب داشته باشه. شاید نزدیک رودخونه یا دریا زندگی کنه. شغلش با سفر یا جابجایی ارتباط داشته باشه. یا یکی از دیدارهای مهم شما هم توی نزدیکی آب، پارک یا یه فضای باز اتفاق بیفته. این برای همه نیست، اما یکی از احتمالاییه که این ترکیب تقویتش میکنه. برای بعضی از شماها ممکنه که قبل از وارد شدن این شخص یه اتفاق کوچیک اما عجیبی بیفته. مثلا یه اسم رو چند بار ببینید، یا حتی یه عدد خاص چند بار هی جلوتون ظاهر بشه، یا ملاقات‌های بظاهر تصادفی که بعدا متوجه میشید بی‌دلیل نبودن. اینا رو نباید به عنوان قطعیت در نظر بگیرید، اما برای بعضی از شماها میتونه نشونه هایی باشه که ذهنتون رو برای این تغییر آماده میکنه. در واقع کائنات نمیخواد که فقط یه شخص رو وارد زندگی شما کنه. میخواد نوع نگاهتون رو به رابطه تغییر بده. اگه تجربه های گذشته باعث شده که یه دیوار بلندی رو دور قلبتون بسازید، این آشنایی فرصتیه برای اینکه دوباره، اما این بار با آگاهی بیشتری اعتماد کنید. اگه بخوام همه این انرژی خونی رو توی یک جمله براتون خلاصه کنم، اینه که کسی که به زودی وارد زندگیتون میشه قرار نیست شبیه آدمای گذشته باشه. این شخص زمانی میرسه که آماده باشید فصل قدیمی رو واقعا پشت سر بذارید. دوستای عزیزم، اگه احساس کردید که بخشی از این پیام‌ها با شرایط زندگیتون همخونی داشت، خوشحال میشم که توی قسمت کامنت‌ها واسم بنویسید که کدوم بخش بیشتر توجهتون رو جلب کرد، یا اصلا نشونه‌هایی از این شخص رو قبلا هم توی زندگیتون دیدید. ممنونم از کسایی که ویدیوها رو لایک میکنن، کامنت میذارن و کانالمو سابسکرایب میکنن. خیلی ممنونم که تا انتهای این انرژی خونی همراه هم بودید. امیدوارم که این شخص به بهترین شکل وارد زندگیتون بشه. مراقب خودتون باشید. انرژی خونی های بعدی میبینمتون.